ما امروز در خدمت آقای دکتر عابدی هستیم در بحث فوق‌العاده‌ای که عنوانش هست آسیب شناسی در زمینه فقر. این موضوع میتونه از ابعاد مختلف دیده بشه، البته با شناختی که من شخصا از تحصیلات آقای دکتر عابدی پیدا کردم شاید بیشتر جنبه های اقتصادی موضوع مطرح باشه، ولی اشراف ایشون به مسائل جامعه شناسی حکم میکنه که ابعاد متعدد این فقر مورد تحلیل قرار بگیره. آقای دکتر عابدی تحصیلات دانشگاهشون رو با عنوان مدیریت شروع کردن، لیسانس مدیریت دارن، بعد فوق لیسانس در جامعه شناسی و پایان نامه‌شون رو به عنوان فقر و فقر مدرن شروع کردن و این موضوع اونچنان جذاب بود که در دوره دکترا نیز این تداوم پیدا کرد و ابعاد گسترده‌تری رو به بررسی پرداختن. تأکید بر الگوهای مصرف و توسعه، تغییرات اجتماعی فقر که متأثر از شرایط محیطی و جهانی هست مورد توجه خاص ایشون بوده. ایشون در سوابق خود استادی دانشگاه های مختلف رو داشتن، دانشگاه های آزاد تهران، پیام نور کرج، دانشگاه ایروان و از هیئت علمی دانشگاه آزاد گل‌آباد ایران بودن. در کنفرانس های بین‌المللی و ملی شرکت فعال داشتند و در زمینه های متعدد به سخنرانی ها پرداختند. زمینه کنفرانس مددکاران اجتماعی در ایران و همینطور زمینه مصرفگرایی که عامل فقر نسبی هست. من ازشون خواهش میکنم در ابتدا اگر صلاح بدونن یه تعریفی از فقر رو با اون چی که مورد توجهشون هست ارائه بدن و بعد جهتهای مختلفی رو که مورد توجه خاص ایشون هست برای ما روشن بکنم. من اول میخواستم قبل از اینکه سخنرانی ایشون رو شروع کنیم از آقای صدقی تقاضا کنم که مطلبی اگه دارن بفرمایید، بعد ما با آقای دکتر هماهنگ خواهیم کرد. در خدمت شما آقای صدقی. خواهش میکنم، خیلی لطف دارید. من چون میبینم همه از عزیزان و دوستانی هستند که پا به پای ما در این روزها برای ایجاد سرای ایران با ما همکاری داشتن، کمک کردند و خودشون از در واقع صاحبان این مجموعه هستند، من دیگه خیلی وارد این که چه اهدافی داریم و به چه صورت اداره میکنیم نمیشم. فقط عرضم اینه که ما در واقع بسترساز ورود ایرانیان به صحنه اجتماعی و اقتصادی و سیاسی کانادا است، فقط ریشه در فرهنگ ایران داریم و وارد بقیه معقولات و مسائل نمی‌شویم مگر اینکه با آینده فرزندانمون در جامعه کانادا فکر کنیم. این ایام که به هر حال ایام کرونا هست، اکثرا در منزل و یا به هر حال دوستان رو کمتر ملاقات می‌کنن، بهانه‌ای است که دور هم جمع بشیم، همدیگر رو ببینیم، رفع دلتنگی بشه و در ضمن تجربیات خودمون رو به همدیگه انتقال بدیم. بالاخره سرمایه‌ای است که این تجربیات که با خودمون به اینجا آوردیم هم منتقل بشه به نسل جدیدمون و همین که برای خودمون هم یک مروری بشه. تشکر میکنم از همه دوستانی که تشریف آوردن. در بعد از اینکه شما شروع کردید، آقای دکتر ناظری تشریف آوردن، خیر مقدم خدمتشون عرض می‌کنیم. ان شاءالله یه جلسه هم بذاریم که از تجربیات این آقای دکتر که از پزشکان بسیار مجرب هستن ما بتونیم اینجا ازشون در خدمتشون باشیم استفاده بکنیم. من زیاد وقت نمیگیرم، خواهش میکنم آقای دکتر عابدی که الان داخل اتومبیل هم نشستن و زیاد معطلشون نکنیم، جلسه رو با سخنرانیشون شروع بکنیم. خیلی ممنونم از شما. بله آقای دکتر بفرمایید لطفا.
عرض سلام و ادب دارم خدمت تمام دوستان عزیز کنگره ایرانیان، سرای ایرانیان، نمیدونم اگه مهمان ویژه‌ای هم داریم. سلام میکنم خدمتتون. خیلی ممنون جناب فرزین، آقای مهندس صدقی عزیز، بسیار ممنون. همونجور که فرمودین خیلی جالب بود. من قصدم این بودش که بیشتر رو جنبه اقتصادی، آسیب‌های اقتصادی ایرانیان مهاجر فوکوس بکنم، تمرکز بکنم، ولی وقتی دیدم که عنوان بحث رو آقای صدقی بستش دادن، خیلی خوشحال شدم و مایه خوشنودی من شد که نوشتن آسیب های ناشی از تغییر سبک زندگی، و به خودم این اجازه رو دادم که اگر بشه یک نگاه کوتاهی به چند بعد تغییر سبک زندگی ایرانیانی که مهاجرت میکنن، نه به کانادا بلکه سایر اقصای نقاط دنیا مهاجرت میکنن، بپردازم. من امروز بحثم رو، این بحث رو خیلی وقت بود منتظر بودم، دوست داشتم این بحث مطرح بشه، برای اینکه شاید بتونم بگم ماحصل آن چیزی است که در گروه های مختلف امروز داره بحث میشه و اشاره میشه به عنوان پرابلم و مشکلات ایرانیان. شاید بتونم بگم یه جورایی تونستم جمع و جورش بکنم یا فصل و خطابش بکنم و در این پنج بود بخوام بررسی بکنم با نگاهی که خب به هر حال آن دارم آنچه که استطاعت علمیم هستش، بتونم این بحث رو بستش بدم و پاسخی باشه به همه دوستانی که در گروه ها امروز حرفای مختلفی میزنن. من الان چند ماهی شاهد بحث ها و گفتگوهایی هستم و خب به حال فرصت و غنیمت شمردم بتونم این بحث رو انجام بدم. تغییر سبک زندگی ایرانیان یا مهاجرین، حالا ما الان بالاخص در مورد ایرانیان صحبت میکنیم، در هر جای دنیا وقتی که مهاجرت میکنن در چهار بُعد از زندگیشون تغییرات بسیار شگرفی اتفاق میفته که گهگاهی این تغییرات منجر به حتی تغییر چی میگن ساختار خانوادهشون، ساختار زندگیشون میشه، اصلا به واسه تغییر فرهنگیشون میشه. همه این ابعاد میشه تغییر فرهنگی نام برد ازشون، ولی اگر بخوایم به تک تک اونها اشاره بکنیم، در ابعاد مختلف خانوادگی، اجتماعی، اقتصادی و سیاسی دستخوش تغییرات مختلف میشن. من امروز میخوام خیلی اشاره کوتاهی بکنم و هر کدوم از اینها مسائلی رو مطرح بکنم که شاید تا به حال در گروه مطرح نشده، شاید تا به حال دوستان از این بود به قضیه نگاه نکرده باشن. اجتماعی از بود اجتماعی قضیه اشاره بکنم. من خانواده هایی رو که مهاجرت میکنن رو وقتی خوب نگاه میکنم میبینم در سه دسته میگنجن. خانواده هایی که تونستن تطابق کامل با شرایط اجتماعی محل یا هاستشون، میزبانشون بدن، یعنی به طور کل غربی شدن، آمدن اینجا با فرهنگا و معیارهای اینجا کاملا پیوند خوردن، کاملا ورود کردن به جمعها و کامیونیتی های حالا چه کانادا، چه اروپا، چه امریکا. من عرضم بیشتر دیاسپورای ایرانیه، حالا خیلی اخص نمیخوام کانادا رو بگم، اومدن کاملا پیوند خوردن، مشارکت پیدا کردن و فرهنگ اونا رو پذیرفتن، خوب یا بد. من امروز خواهشم اینه دوستان، میخوام عرض بکنم هر آنچه که من میگویم نه در نهیش، نه در مذمتش و در نرمتهش میگم. وقتی میگم تطابق پیدا کردن، اینی که این تطابق پیدا کردن خوب یا بد بحثی مفصل است که آیا خوب است ما ایرانی ها بیاییم اینجا تطابق کامل اجتماعی پیدا کنیم، تمام رسم و رسوم خودمون رو عوض کنیم و کانادایی بشیم یا نه، خوب و بدش رو امروز اصلا بحث میکنم. ولی داریم خانواده هایی که این چنینن، به خصوص خانواده هایی که سالهای بیشتر اینجا بودن و خانواده هایی که جنریشن در اینجا دارن، یعنی بچه هایی دارن که اینجا به دنیا آمدن. این خانواده ها کاملا فرهنگ رو، کاملا اون بعد اجتماعی تغییرات اجتماعی رو پذیرفتن. خانواده های دیگری هستند که آمدن اینجا در حال تغییر و دگردیستی اجتماعی هستند، دارن تلاش میکنن، دارن مبارزه میکنن، دارن تطابق پیدا میکنن، رنج اون رو هم بعضی موقع تحمل میکنن که بتونن کانادایی بشن، بتونن غربی بشن. خیلی راحت نیست. پدری که مثلا از ایران آمده، دختر مثلا به عرصه رسیده شده بیاد این دوست پسر منه، یا اینکه مثلا بخواد با اون دوست مثلا خیلی خوب بره بیاد، هیچ نگاه آنچنانی نداشته باشه، نگاه جنسیتی نداشته باشه، یا اینکه مثلا چه میدونم در یک محفلی یه نفر بیاد از خانمش تعریف کنه، بگه خانم چقدر شما چقدر زیباست، آیا میذاریم اجازه من باش برقصم.
تلاش میکنه خودش رو تطبیق بده، تلاش میکنه مسائل سنت ها و معیارهایی که داشته تطبیق بده، ولی هنوز که هنوزه داره تلاش میکنه، یعنی هنوز اون دگردیسی کامل اتفاق نیفته و بعضی مواقع منجر به یه سری تنش ها، منجر به یه سری از برخوردهایی میشه که خیلی شاید تذیرفته شده نیست برای اونجور خانواده. و دسته سوم خانواده هایی که به کل ایران رو آوردن در کشور میزبان، یعنی تمام رسم و رسومات، تمام مناسبات، تمام تعاملاتی که داشتن در ایران رو آوردن اینجا و یک ایران کوچولو با رسم و رسوم‌های خودش اینجا ساختن و یه جورای جزیره نشینی میکنن، چه در بعد خانوادگی چه در بعد کامیونیتی. حتی این دسته خانواده ها ارتباطاتشون رو با خانواده هایی میگیرن که شبیه خودشونن و تلاش میکنن که اون حفظ سنت و حفظ اون پوسته فرهنگی رو بکنن و در اون پوسته فرهنگی یا لاک فرهنگی خودشون باقی بمونن، که خب اونم داستان خودش رو داره، اونم مشکلات خودش رو داره، بعضی مواقع نمیتونن خیلی این رو ادامه بدن، به این وضعیت ادامه بدن، بعضی مواقع فرزندانشون شروع میکنن از این پوسته خارج میشن، به هر حال مشکلات رو دارن. پس ما در بعد اجتماعی سه مدل خانواده داریم که این سه مدل خانواده رو ما داریم در جامعه میزبان میبینیم، در دیاسپورامون، در همه جای دنیا. اینجا من میخوام یک موضوعی رو باز کنم چون به موضوع اجتماعی برمیگرده، به موضوع معیارها و ارزشهای ما ایرانی ها برمیگرده و بسیار کانتروورشیال و بسیار بحث برانگیز بود در طول این مدت که ما در کنگره در خدمت دوستان بودیم یا کلن در بین ایرانی ها. یکی از اون معیارهایی که امروز بحث برانگیزه و من دلم میخواست در موردش بگم، الان فرصت بدون هیچ قصد و غرضی، ببخشید من رو، مثلا یکی از این معیارها صدا کردن اسم کوچک. خیلی از دوستان ما اصرار دارن به اسم کوچک صدا بشن، مرتضی، سعید، محمد، چه میدونم اصغر، بابک، بسیار امر پسندیده‌ایه و با معیارهای کانادایی بسیار قابل قبوله، برای اینکه در کانادا امروز همه همدیگر رو با اسم کوچک صدا میکنن. استاد دانشگاه پیتره، رئیس شرکت مایکه، همسایه‌مون جریه، پدر شوهر مثلا دخترمون چه میدونم جکه، اون یکی هیچ کس در هیچ لولی مگر خیلی خاص فامیلی رو صدا میکنن، بقیه همه اسم، همه اسم اسم اسم. اما یه تفاوت کوچکی استدعا کردن در کانادا و استدعا کردن در ایران داره. ما هنوز خیلی از گاهایی که میگم ما، ماهایی که در سن بالاتر مهاجرت کردیم، اسم کوچیک برای ما پذیرفته شده نیست، دلیل داره. برای اینکه ما در کشوری که بودیم اسم کوچیک و اسم فامیل برای ما هیراریچی و سلسله مراتب خانوادگی و سلسله مراتب جایگاه اجتماعی داشت. ما هیچ وقت به بزرگتران اسم کوچیک صدا نمی کردیم و جایگاه اونا رو با القاب مختلف مشخص می کردیم. من نمی خوام باز اینجا نه دفاع کنم، نه در مذمت، نه در متش. ما خیلی آمون در خونه هامون پدرامون رو آقا صدا می کردیم، خیلی آمون پدرامون رو بابا صدا می کردیم، اسم کوچیک نبود. ما خیلی از آدمایی که در جامعه داشتیم و لبل اجتماعیشون رو با لقبهایی که میدادیم خطاب میکردیم. وقتی اینجا اومدیم خیلی سخته برامون تغییر بدیم. من نمیتونم با آقای مهندس صدیقی بگم عباس، برای اینکه برای من ایشون بار جایگاه، بار و جایگاه اجتماعی داره، که آقای مهندس صدیقیه که میدونم یک جایگاهی قرار داره. ما در جاها و سلسله مراتب مختلفی آدمها رو برای خودمون میگذاریم، فرهنگمونه. به راحتی نمیتونم اینجا بیام بگم مثلا مرتضی، به راحتی نمیتونم بیام بگم بابک، برای اینکه همه ای آدم ها رو در جایگاه گذاشتم. همونجور که به راحتی به دوستان میتونم اسم کوچیک صدا کنم چون اونا در جایگاه دوستان من هستن. بنابراین من این رو دوست داشتم بگم، ببخشید اینجا مجالش بود که بگم. اینی که من نوعی، آقای صدقی نوعی یا هر کسی شاید به زحمت اسم کوچیک میتونیم صدا کنیم، هنوز اون انگاره، هنوز اون شالوده فرنگی رو داریم که برای آدم ها سلسله مراتب اجتماعی قائلیم. هنوز حتی پدرمون نمیتونیم اسم کوچیک بگیم، من هیچ وقت پدرم اسم کوچیک نگفتم، چون سلسله مراتب خانوادگی با ما هست.
بله فرزندان ما که اینجا به دنیا اومدن یا فرزندانی که اینجا بزرگ شدن ممکنه یه روزی و حتما هم اینجوری الانش هم این سلسله مراتب به هم بریزن، ولی برای ماها کمی مشکله. ببخشید من این رو به عنوان حاشیه عرض کردم. دومین بودی که خانواده‌ها در اینجا اساسا تغییر میشن بود خانوادگیه، یعنی بود ارتباطات خانوادگی. چرا؟ برای اینکه از محیطی میان به اینجا که بعضی از آزادی‌ها برایشون تعریف نشده بود. من این آزادی‌ها رو تو سه دسته، آزادی‌های مدنی، آزادی‌های فردی و آزادی‌های حقوقی میگم. این آزادی‌های فردی، مدنی و حقوقی موجب تغییر توازن قدرت در خانواده میشه و این تبعاتی داره. من خیلی خیلی مستقیم میخوام مثال بزنم. بانوان ما دارای حقوق فردی و مدنی آزادانه آنچه که در دنیای آزاد هست در کشور ما نبودند و در جای آمدند که حتی به قول کارشناسان یه خوردم از اون بره پشت بون افتادن. یعنی حمایتی که حمایت حقوقی و مدنی و آزادی هایی که به بانوان اجازه داده میشه شاید حتی بیشتر از مردانه، حالا به حق یا ناحق این رو باید روش بررسی کرد. به هر حال دارای آزادی های بیشماری شدن که در بعضی مواقع این آزادی های بیشمار به حق یا ناحق موجب از هم پاشیدگی شالوده خانواده ها شد. ما خیلی نمیخوام وارد بحثش بشم، ما سه مدل طلاق داریم، یا میشه گفت سه طلاق داریم در سه مقطع زندگی. یکی از اون طلاق ها که در مرحله بست زندگی اتفاق میفته طلاق هایی که با تغییر توازن قدرت در خانواده رخ میده. یعنی تا قبل از اون خانم خونه به دلایل اقتصادی، به دلایل حقوقی، به دلایل آزادی‌های دیگر نمیتونسته از اون مرد جدا بشه و وقتی میبینی که حمایت داره، وقتی میبینی که دولت همه جوره ساپورتش میکنه، وقتی میبینی که آزادی‌های فردیش کاملا بی‌نهایت هستش، این طلاق اتفاق میفته. در کنارش یه موضوع دیگه در برد خانواده اتفاق میفته و اون اینه که از چارچوب و شالوده های سنتی خانواده خارج میشه. یعنی همسر، چه مرد چه زن، میبینه دیگه نه خاله هست، نه عمه هست، نه پدر بزرگی هست، نه همسایه هست، نه محله هست، خیلی دیگه براشون مهم نیست. مثلا اگه فلانی بعد 20 سال از هم جدا شدن کی میفهمه، جدا میشن. چیزی که در ایران شاید بعضی مواقع منجر میشد که به زندگی خانوادگی ادامه بدن به خاطر اینکه مانیتور بودن، به خاطر اینکه تحت نظارت بودن، دیده میشدن، براشون مهم بود، شاید بگم آبرو و اعتبار شبکه خانوادگی بود که اگه میگفتن مثلا فلانی بعد 10 سال 15 سال 20 سال از همسرش جدا شده. این اتفاق در بود خانوادگی افتاده. حالا این در مورد همسر و یعنی در زندگی زناشویی عرض کردم، در مورد بچه‌ها این اتفاق به گونه دیگه ای رخ داده. بچه‌ها داره آزادی‌هایی شدن و حمایت‌هایی ازشون میشه که مثل قدیم اون سلسله مراتب قدرت رو در خانواده به رسمیت نمیشناسن و خودشون برای خودشون استقلال نسبی یا بعضی مواقع استقلال مطلق پیدا کردن. بنابراین فرزندها هم تغییراتی رو در بعد خانوادگی میکنن که اگر ما نتوانیم این آزادی‌ها رو در چارچوب خانواده درست تعریف بکنیم، چه بسا که بسیار مشکلات حادی برای خانواده‌ها بعد از مهاجرت پیش میاد. برای که فرزندانی بودن که تمرین این آزادی‌ها رو نداشتن، فرزندانی بودن که در محیط و نهادهای آموزشی، در نهاد خانوادگی، در حتی در بین فامیل اینقدر میدون نداشتن و حالا یک دفعه در یک اقیانوس رها شدن. بچه هایی بودن که در استخرهای بسیار کم عمق شنا می کردن با کمک والدین، به ناگهان در اقیانوس بزرگی رها شدن بدون اینکه شنا بلد باشن، قاعده بازی رو بلد باشن. پس بنابراین اینجاست که باید خیلی مراقب بود که بچه هامون آیا انقدر بلد هستن که این اقیانوس آزادی های فردی استفاده لازم ببرن، یا نکنه خدای نکرده یا در این اقیانوس غرق بشن. خب من میخوام بعد اقتصادی رو در آخر بگم برای اینکه بحث زیادی دارم در موردش، انشالله که سرتون سر نیورده باشم. بعد فردی بعد سیاسیه. ما از یک سیستم اتوریته در تمام دوران زندگیمون، حتی نسل‌های قبلیمون، تاریخ کشورمون آمدیم به یک سیستم متکثر.
از یک سیستم متمرکز آمدیم به یک سیستم متکثر، آمدیم فدرالیته رو دیدیم. خود من شخصا در کشور فدرالیته زندگی نکرده بودم، واقعا با این همه مثلا خوب به حال ادعا داشتم، مطالعه دارم اینا، تا حالا حس نکرده بودم چقدر در سیستم فدرالیته فدرال قدرت داره و ما اصلا نمیفهمیم وزن دولت مرکزی رو. اصلا یادمون میره دولت مرکزی کیه، برای اینکه در یک قدرت توزیع شده و غیر متمرکز داره زندگی میکنه. چه اتفاقی میفته؟ میان دولت های محلی رو میبینیم، یادمون میره اینجا دولت های محلی حتی نهادهای محلی انقدر قدرت دارن که ما نمیتوانیم با اونها یه جوری، اونها رو دیگه نمیتونیم به عنوان قدرت های محلی نگاه کنیم. ما اومدیم فکر میکنیم که هنوز قدرت متمرکزه، اینجوری نیست. برای همین یه مقداری هنوز در دام افراط و تفریط میفتیم، هنوز در دام فرد پرستی میفتیم. یادمون نیستش که در جایی داریم زندگی میکنیم فرد مهم نی، پرایم مینیستر جاستین ترودو باشه یا کسی دیگه باشه، اون نماینده یک قدرته، نماینده یک سیستمه، مثل کشورهای خودمون نیستیم یه فرد بتونه تعیین کننده باشه. میایم اینجا نگاه میکنیم، فکر میکنیم دنبال یه فردی باید بریم، افراط میکنیم، تفریط میکنیم. یادمون میره که اینجا یک استریم لاینی داره، یک خط مستقیمی داره، آدمهای مختلف میان رانندگی میکنن مثل اتومبیل، بعد میرن. مهم اتومبیل است نه آدمه. تا بیایم این قدرت سیاسی و اون سیستم سیاسی رو درک بکنیم، یه مقداری متأسفانه زمان میبره تا یادمون بیفته که قدرت اینجا متمرکز نیست و متکثره و هیچ کس نه فرد پرستی میکنه، نه افراد میکنه، نه تفرید. یکی از دلایلی که ما در گروه ها ایرانی ها میبینیم اینجوری در مورد مسائل ایران به هم میپرند اینه که شما هنوز نکردن که یاد نگرفتن مثل این جایی ها بیان جریانات رو بررسی کنن، بیان به آدما کار داشته باشن، ببینن چه اتفاقاتی میفته، ببینن کلیت ایران ما چه اتفاقی میفته، کلیت ایران در کجاست، آدم ها رو کار داشته باشن، سیستم ها میان میرن، کلیت ما مهمه. ما داریم در بسیاری از زد و خورد ها و گفتگوهای نه چندان شایستمون داریم کلیتمون رو از بین میبریم، داریم کاری میکنیم فرزندانمون یاد بگیرن که اصلا ایرانی بودن رو یادشون بره. این یکی این دلایلیه که ما با قدرت سیاسی اینجا نتونستیم هماهنگ بشیم، هنوز نتونستیم مچ بشیم، هنوز نتونستیم این سیستم توازن قدرت رو درک بکنیم. و نهایتا میخوام به بعد اقتصادی قضیه بپردازم. من قبل از اینکه به بعد اقتصادی قضیه آسیب هایی که مهاجرین در کشورهای میزبان متحمل میشن بپردازم، اجازه کوتاهی میخوام که آقای فرزین اجازه رو به من دادن که یه مقداری در مورد موضوع فقر جهانی، موضوع اقتصادی جهانی از دیدگاه فقر، از دیدگاه مصرف و جامعه مصرفی بپردازم. میخوام برگردم به عقب زمانی که جامعه ما در ابتدای قرن بیستم جامعه جهانی، این که دارم میگم جهانی عرض میکنم، جامعه تولیدی بود. خیلی جالبه، در یک جمله بسیار زیبا زیگموند باومن، پروفسور برجسته و شهیر لهستانی، در کتاب مصرفگرایش یه نکته بسیار جالبی داره. میگه در قرن گذشته، در 50 سال نخست، ما در جامعه ای بودیم که این سیستم به طور کلی، تمام اجزای این سیستم به سمت سوق دادن تولید بود. اسمش جامعه تولید بود، اسمش جامعه کارخانه‌ای بود، اسمش جامعه مولد و پویا بود. همه در جهت تولید، در جهت کیفیت بهتر زندگی و در جهت رفع نیازهای جامعه اون زمان گام برمی‌داشتن. میگه به مرور آروم آروم وقتی به تولید انبوه دست پیدا کردیم و تکنولوژی‌های تولیدی آمد و موجب مازاد تولید شد و مازاد تولید در انبارهامون، سیستم به خصوص سیستم سرمایه‌داری سوق داد جامعه بره به سمت جامعه مصرف. 50 سال دوم رو ما در جامعه مصرفی طی کردیم، جامعه‌ای که تا حد زیادی دوست داشت اعضای اون جامعه کاری به تولید نداشته باشن، تا جایی که میتونن مصرف کنن. به چه قیمتی؟
به چه بهایی؟ به قیمت از دست رفتن محیط زیست، به قیمت از دست رفتن توان خرید خانواده، به قیمت از دست رفتن تمام ارزش‌ها و معیارها فقط خرید کنن، چون کالا رو دستشون مونده بود، چون جامعه تولیدی به مدد تکنولوژی کالاهای رو تولید کرده بود که حالا خریدار دیگه نداشت. حالا نیاز بود به روش‌های مختلف مارکتینگ، روش‌های دیسیسیف، چی میگن دیسیپتیف، یعنی نمیدونم، روش‌های فریبکارانه، روش‌های رنگ و بارنگ مارکتینگ بیان آروم آروم در ما نیاز تولید کنن. چگونه میتوانستن نیاز تولید کنن؟ نخست باید در ما خواسته ایجاد میکردن. خیلی جالبه، میلز در کتاب خودش مینویسه امروزه نیازهای ما بسیارشون نیازهایی که ابتدا خواسته بود، ابتدا aspiration یعنی خواسته های ما، آرزوهای ما بود، بعد تبدیل به نیاز شد. اینجاست که آروم آروم مصرف به عنوان یک فعالیت مثبت اقتصادی و سازنده جای خودش رو به مفهومی به نام مصرفگرایی داد، مفهومی اجتماعی و مخرب، بدون در نظر گرفتن درآمد خانوار، بدون در نظر گرفتن ظرفیت‌های منابع طبیعی کشورها، بدون در نظر گرفتن الگوی مصرف و درآمد خانوار، مصرفگرایی خودش رو آروم و خزنده جایگزین مصرف کرد. امروز در دنیای غرب که پیشرو مصرفگرایی، ما داریم میبینیم که بدون توجه به هر آنچه که انسان نیاز داره، فقط در هجوم تبلیغات به ما خورانده میشود آنچه را که نیاز داریم و نداریم. از مایحتاج اصلیمون بگیرید تا مایحتاجی که امروز خونه های ما رو تبدیل به زباله‌دانی جامعه مصرفی کرد. چه بسیار انباری هایی که پولهای گزاف برای اون فضا داریم میدیم، برای کالاهایی که نمیدانیم چه کار باید بکنیم، متر مربعهایی که چه در تهران، چه در ونکوور، چه در واشنگتن، چه در نیویورک، متر خدا تومن متر بناهایی که درش کالاهایی میگذاریم که پشیزی نمیارزه، چرا به ما داده شده؟ ما در معرض هجوم تبلیغات قرار گرفتیم و بدون این که بدانیم خریدیم. اینجاست که خانواده ایرانی وقتی میاد در کشور مبدا دوچار این مصرف زدگی میشه. و اینجاست که دوباره جمله این کتاب، من ببخشید این رو فقط یه توصیه است، من ببخشید معذرت میخوام، کتاب نظریه طبقه مرفه نوشته تورستن وبلن، انگلیسیش از لیجر کلاس، فارسیش ترجمه آقای دکتر فرهنگ ارشاد دوست عزیزم در توسط نشر نی و آنلاینش هم فکر میکنه هست. حتما اگه دوست داشتید یه ورقی بزنید. 100 سال پیش تورستن وبلن در ابتدای شکل‌گیری جامعه مصرفی آمریکا همه اینا رو دید و اومد عناوین و مفاهیمی رو عنوان کرد که امروز در خانواده ایرانی با گوشت و پوست داریم لمس میکنیم ولی درکش نمیکنیم، و اون مصرف تظاهریه، مصرفی که نه برای نیازمون و حتی نه برای رفع حاجاتمون و حتی نه برای رفع اقناع سیری ناپذیر طبعمون، فقط برای تظاهر به این که ما داریم، فقط برای تظاهر به این که ما وابسته به طبقه هستیم که دلمون میخواد تو اون طبقه باشیم ولی در واقع نیستیم. وقتی من میرم کت برندی رو میخرم، چه میدونم $2,000، خیلی دلم میخواد اون برند رو بزنم روی یقه کتم و کنارش هم مبلغ حساب بانکی رو بنویسم که من اینقدر پول دارم. متاسفانه نمیتونم. چون نمیتونم میرم برندی رو میخرم که نشون بدم دلم میخواد وابسته به طبقه ای باشم که تو حساب بانکیش بیش از $2,000,000 پول هست. کتی رو دارم میخرم که مثلا خیلی حسرتش داره. وقتی که میرم در رستورانی یا در جای یک مصرف تظاهری میکنم، دارم نشون میدم که میخوام نشون بدم به بقیه که من خیلی بیش از دیگران دارم، من خیلی زودتر از دیگران همه چی رو به دست آوردم و من متعلق به طبقه هستم که تو اون طبقه نیستی. مصرف تظاهری منجر میشه به درگیر شدن vicious circle، یعنی حلقه باطل، دور باطل imitation، دور باطل چشم همچشمی و تقلید، دور باطلی که تمامی نداره. اگر امروز من $500,000 ماشین خریدم،
ماشین هایی هستن $1,000,000. اگه امروز $1,000,000 ماشین خریدم، ماشینی هست که $2,000,000. کی تمام میشه؟ نمیدانم. و متاسفم پرچمدار این قضیه کسانی هستن که تابع مدن. به قول اسکار وایلد جمله بسیار زیبایی داره، میگه مد زشتیه که خیلی زود خودش رو از بین میبره. دقیقاً زشتیه که خیلی زود خودش رو از بین میبره. این مد، اون مد، این مد. و متاسفانه وقتی خانواده ها در دنیای غرب قرار میگیرن، بدون این که متوجه بشن، آروم آروم اقتصاد کالاییشون تبدیل میشه به اقتصاد نمایی. این مفاهیم رو ماتیو پیترسون خیلی زیبا گفته بود در یک جمله، من حالا این رو خیلی کوتاهش کردم. جامعه کارخانه ایشون، جامعه تولید و پویاشون تبدیل میشه به جامعه نمایشی. اخلاق کارشون تبدیل میشه به زیباشناسی های بسیار سطحی. هویت های غالبشون که همیشه هویت غالب کار و پویایی و تولید و استفاده و بهره بردن از اون کارشون بود، تبدیل میشه پیرامون، فقط میره پیرامون مصرف. مصرف به چه بهایی؟ به هر بهایی. مصرف به بهای زیر بار بدهی رفتن. حالا کجا میام اینجا این پوینت رو میذارم؟ خانواده ایرانی، البته این که میگم نه فقط در کانادا، در ایران هم به طریق اولا داریم، شاید حتی بدتر از اینجا، چون اینجا باز میان یه مقداری یه چیزایی میبینن اقنا میشن. حالا به هر حال من در مورد جامعه ایرانی در کانادا میخوام صحبت کنم. میاد اینجا، وقتی در مصرف قرار میگیره، بدون اینکه توجه کنه که چقدر بدهی بالا آورده، بدون اینکه توجه بکنه که این سیستم ناخودآگاه او رو برده خود میکنه، شروع میکنه به خرید کردن، شروع میکنه به خرید کردن، شروع میکنه به خرید کردن. جایی سر در میاره که میبینه هیچ چیز دیگه براش باقی نمونده. من خانواده ری دیدم اومده بود اینجا، بعد 3 سال میخواست برگرده ایران، تمام هستی خودش رو داده بود. به طور مثال بهش میگفتم شما اتومبیلتو بفروش. میگم من اومدم از ابتدا یه اتومبیل خریدم $27,000، نمیدونم $22,000. گفتم خب چجوری؟ گفت هیچی، الان هم من $5,000 هم نمیخرم. چرا؟ بهش گفتم آخه چرا خریدی؟ خب دیدم همه ماشینای نو سوار میشن. گفت آخه دلیل نداره، آخه تو که تازه اومدی از ایران، برای از اینجور کارا. من خانه ای رفته بودم دیدم که طرف در یک اتاق 3x4 زندگی میکنه، یک تلویزیون LCD خریده، از دیوار خونش بزرگتر، مجبور شده کج بذاره تو خونش. چی اسم اینو؟ این در کانادا نبود، این در ببخشید یکی از روستاهای ایران بود. چی اسم اینو میشه گذاشت؟ اسمش رو نمیشه گذاشت بردگی مصرف. اسمش رو نمیشه گذاشت که اون آدم فکر نمیکنه به جای اینکه پول این تیوی رو بده، بره یه جای بهتری زندگی کنه، بره جاشو بزرگتر کنه، بره محیطشو بهتر بکنه. من آدمی سراغ داشتم در جایی زندگی میکرد که برای زن و بچهش اصلا مناسب نبود. $10,000,000 داده بود رهن یک خونه، یک جای بسیار بدی زندگی میکرد، $28,000,000 یه زانتیا خرید بود زیر پاش. یعنی واقعا نگاه میکردم اینها، ما دوچار، همه ما به هر طریقی دوچار بحران اولویت هستیم. نه در موارد، نه در صرفا موضوع اقتصادی، در تمام ابعاد زندگیمون، چه فقیرمون چه غنیمون، امروز اولویت بندیامون به هم ریخته. نمیدونیم اولویتمون چیه. متاسفانه در بعد اجتماعی اولویت رو نمیدونیم چیه، بعد اقتصادی به طریق اولا نمیدونیم اولویتمون چیه. اولویتمون به هم ریخته، تقصیر خودمون نیست. مهندسی شدیم و خیلی سخته از دام این مهندسی شدن بیرون آمدن. من در ادامه عرایزم میخوام عرض بکنم که موضوع اقتصادی، من حالا جهانیش گفتم، حالا میریم سراغ بحث خانوادگیش که چگونه تحت تاثیر قرار میده. در چند بود، در یه بودش اینه که میان اینجا زیر بار بدهی میرن، میان اینجا در دام مصرف قراری میگیرن، برند بازی، مارک بازی. در بود دیگرش مشاغل. در مشاغل میان اینجا، عموما میبینین دیگرید میشن. آدمی مثل من، آدمی مثل همه آدمایی مثل من، متخصصین پزشکان، اساتید، میان وارد جامعه میشن که باید خانواده. ما کاری به الیت نداریم. ما بعضی از نخبه هایی داریم که اصلا اونها نخبه ها میان دانشگاه. من جزو نخبه ها نیستم. من جزو آدمی بودم که چند تا کتاب خوندم، چه کوره سوادی داشتم، آمدم. و خیلی ها شاید مثل من میان میبینن که دیگرید باید بشن، یعنی باید از اون سطح
شغلی، از اون پرستیژ شغلی که داشتن بیان پایین. بعضی هاشون خیلی سخت قبول نمی کنن و موجب میشه که مدت‌های زیادی از منابع دیگری تغذیه بشن تا اینکه منابع رو به اتمام بره و خودشون هم فرسوده بشن و فرستریت بشن از اینی که نمیتونن وارد جامعه کار بشن. یه سرشون میان دیگریدیشن رو قبول میکنن، یه سرشون میان تلاش میکنن که این دیگریدیشن رو انجام ندن، بعضیشون موفق میشن بعضیشون موفق نمیشن. ولی عرض من جای دیگری است. این اتفاقی برای خانواده ها بعد از مهاجرت رخ میده، ولی عرض من جای دیگری است. عرض من اینه که هیچ کدومشون یا خیلی اندکی از این خانواده ها نمیان تغییر دیدگاه بدن، نمیان از یک پنجره دیگری نگاه کنن ببینن که بابا اینجا شغل خودش مهمه، خیلی پرستیژ مهم نی، همه آدم ها کم و بیش از یک مینیمومی برخوردارن، همه آدم ها با کار کردن حتی شغل های پایین تر میتونن درآمدی داشته باشن که بتونن یه خانواده معمولی رو اداره بکنن. نگاه نمی کنن که اینجا وقتی میری میگی من شاغلم در جایی، نگاه نمی کنه خیلی چی کاری، خیلی مهم براش اینه که اصولا کار میکنی یا نه. آقا کار میکنی یا نه؟ اگه بگی نه، اگر استاد آنچنان هم باشی و خیلی هم برای خود کسی بوده باشی، خیلی براشون جالب نیست تو این فرهنگ به نظرم. ولی وقتی میگی کار میکنم، دیگه ازت نمیپرسه چی کار میکنی، فهمی اوکی تو کار میکنی، خیلی خوبه، تو چه کاری میگی. من این رو از محاورهای روزانه میفهمم که وقتی به هم دیگه میگن کار میکنی، کار میکنی، کار ندارن کجا؟ تیم هورتون هم کار میکنه، یارو کار میکنه، حالا توی مطب، تیم هورتون، دانشگاه، کالج، هر جا. میخوام بگم پس یکی از ایرا آسیب هایی که وارد میشه به خانواده اینی که تلاش نمیکنن این دیدگاه رو کمی اصلاحش بکنن تا بتونن راحت تر جذب محیط کار بشن و میمونن سر موازی که داشتن. در بعضی مواقع اتفاقات خیلی بدی میفته. من خانواده هایی که سراغ داشتم، مثلا همسر خانواده میگه 8 سال شوهر من منتظر بود، مدرس زبان بوده در ایران و بنده خدا زیره به کرمون میخواسته ببره، 8 سال منتظر بوده اینجا بتونه مدرس زبان بشه، حالا نتونسته، منابعشون رو از بین برده بودن، خونهشون رو فروخته بودن، خورده بودن، مرد دچار دیپرشن شدید، افسردگی شدید، چرا که نتونسته وارد محیط کار بشه. بنابراین چه بهتر ماها با کمک انجمنها، کنگره ها، چه میدونم این سراها و کامیونیتی ها بتونیم مشاغل دریم جاب خودمون رو بگیریم، ولی اگر نه، با دیدگاه، با اصلاح دیدگاهمون بتونیم در یک کاری بتونیم انجام بدیم. و اگر نه، مسئله همونی که طرف میگه پس من اینجا چی کار میکنم، خب باید فکر کنیم من اینجا چی کار میکنم. اگر نمیتونم جذب اون کاری که میخوام بشم و اگر نمیخوام جذب کارهای عادی تر بشم، خب پس دارم چی کار، برای چی آمدم؟ یعنی واقعا باید تجدید نظر بکنیم، مثل اون داستان باهوشی که تعریف کردم در اون چند جلسه قبلی. حالا بنابراین پس از وجه اقتصادی یه طرف فشار میاد به سبک زندگی و سبک مصرف، یه طرف موضوع درآمدی، همه اینها با هم یک عدم تعادل و یک عدم توازنی میشه که بسیاری از خانواده‌های مهاجر رو به سختی میندازه و بسیارشون متأسفانه سوق میده به سمت اینکه چی میگن بنفیت بگیر بشن، چه خدمات دولتی رو اصلا دریافت بکنن، به خاطر اینکه نمیان این دیدگاه ها رو اصلاح بکنن. من چند نکته یادداشت کرده بودم برای اینکه حالا به همه آدما حرف میزنن همیشه، همه دوستان صحبت میکنن همیشه و آخرش سو وات. من چند نکته به عنوان ریکامندیشن یا به عنوان نتیجه گیری میخواستم عرض بکنم که بعد از اون هم آروم آروم سخنانم تمام بشه. یکی این که من چیزی که میخواستم عنوان بکنم در بعد مصرفی و در بعد سبک زندگی اقتصادی اینه که بیان شروع کنیم با داشته هامون زندگی کنیم. حتی این موضوع رو میشه بحث داد به تسری داد به بحث بعد اجتماعی و بعد خانوادگی. بریم با داشته هامون زندگی بکنیم، نه با بیایم بر اساس داشته هامون زندگی کنیم، نه با بودن هامون. چه میخواهیم باشیم، نه آنچه که داریم رو ازش حظ و لذت ببریم. این چه میخواهیم باشیم، این که چی باید باشیم، این که چگونه باید، اینها رو بگذاریم برای بعد. آنچه در لحظه داریم با او استفاده بکنیم. من یه دوستی یه بار به من میگفت بهترین ماشین دنیا چیه، همه آدم ها اسم بردن،
لامبورگینی، فراری، ماشین‌های خوب دنیا رو اسپردن، از مزایاش گفتن، از مزایاش به من رسید. گفتم بهترین ماشین دنیا چیه؟ گفتم من بهترین ماشینم ماشین خودم. گفتن مگه تو چی داری؟ گفتم من مثلا یه دونه چوندم تویوتا معمولی دارم. همه خندیدن. گفتم میدونی چرا؟ گفت چرا؟ گفتم برای اینکه تنها ماشینی که من پولم میرسه بخرم و تمام کارهای من رو میتونه با همین مقدار بودجه انجام بده. بنابراین به نظرم بهترین ماشینه. چون اگه بخوام به ماشین دیگری فکر کنم، اون دیگه ماشین من نیست، ماشین دیگریه. اون وقت میشه بهترین ماشین دیگران چیه؟ من بهترین ماشینم ماشینه. حالا شاید این مثال رو بتونم بگم در مورد همه ابعاد زندگیم. بهترین خونه کجاست؟ بهترین خونه خونه‌ای که دارم. بهترین محله و شهر کدومه؟ بهترین محله و شهر شهری که دارم میشینم. چون آن چیزی که تا الان دستاورد من بوده و دستاورد من مطمئنم بهترین چیزیه که دارم. تلاش میکنم برای داشتن بهترش، ولی زندگیمو بر مبنای اون نمیذارم. یه جمله بسیار زیبای دیگه از میگه زندگی هامون رو بر مبنای آرزو ننهیم، آرزوهایمون رو بر مبنای زندگی قرار بدهیم. آرزو چیز بدی نیست، ولی زندگی هامون رو بر مبنای آرزومون نداریم، آرزوهامون رو بیاییم بر مبنای زندگی کنونیمون بذاریم، ببینیم چگونه میتونیم دست به پیدا بکنیم. دومین مطلبی که میخواستم به عرض بکنم همین موضوع مصرف تظاهریه. اگر متاسفانه درگیر مصرف تظاهری بشیم و درگیر چشم همچشمی ها و درگیر این دور باطل بشیم، متاسفانه منجر میشه که همیشه از یک relative poverty، یا بهتر من میتونم اسمشو بذارم deprivation، از یک محرومیتی رنج ببریم. همواره خودمون رو کامپیر کنیم با دیگران و احساس کنیم کمتر از دیگران داریم. همواره یک حس بدی رو حتی القا کنیم به اعضای خانواده که کسایی دیگه خیلی بهتر از ما زندگی میکنن، ما خیلی بهتر اینا میتونیم زندگی کنیم ولی نمیکنیم. بنابراین مصرف تظاهری به نظر من برای جوامع، چه جوامع مهاجر چه جوامعی که در کشور خودشون هستن، به خصوص در حال توسعه developing countries، سم مهلکیه که متاسفانه مهندسی شده برامون، متاسفانه برای تطمیع سود و بنفیت اون 1% ثروتمندان و جامعه جهانی و سیستم سرمایه‌داری برامون مهندسی شده. من متاسفم اینو میخوام بگم، امروز شرکت کوکاکولا، من کوکاکولا مصرف نمی کنم، من دارم نیاز من برطرف نمیشه، نیاز شرکت کوکاکولا برطرف میشه وقتی من میخرم. فلان برند رو وقتی میخرم نیاز من برطرف نمیشه، نیاز اون شرکت برطرف میشه. من همیشه همه جا گفتم شرکت های بزرگ بیلیون دلاری چند ملیتی همیشه آخرین نگاهشون به سفره ماست، همیشه آخرین نگاهشون به بودجه های ماست، همیشه آخرین نگاهشون به سبک زندگی مصرف ماست، برای که میدونن کجا باید چه بازی رو بکنن. سومین مطلبی که میخواستم عرض بکنم در این مورد این بودش که بیاییم گونه های متفاوت خرید، گونه های متفاوت مصرف رو بیازماییم. بیاییم حتی شده از سر تنوع هم که شده بعضی از روندهای زندگیمون رو عوض کنیم. خوردن غذا در رستوران به صورت مستمر تغییرش بدیم. خریدهایی که منجر به پر شدن استوریج ها با این قیمت های گزاف میشه تغییرش بدیم. تغییر در سبک لباسمون، تغییر در سبک زندگیمون، تغییر در سبک ماشینی شدنمون، تغییر در سبک اون ارتباطات و مناسباتی که ایجاد کردیم در خانواده و جامعه مصرفیمون بیاییم تغییر بدیم، حتی برای تنوع هم که شده. سوم، بیاییم قبل از خرید هر چیز تعامل بکنیم. من یادم یه سری کارگاهی داشتیم در مورد اقتصاد خانواده در فرهنگسراهای ایران، یه مثالی رو میزدم، یک آزمایش رو میگفتم انجام بدن. میگفتم مثلا شما از یک تیوی خوشتون اومده، چون از یه برندی خوش، یه گوشی خوشتون اومده، یه چه گرون قیمتی، مثلا $3,000 یه تلویزیون میارزه، و شما بدون اینکه فکر کنید وارد مغازه میشید، حالا با چه میدونم الان بلک فرایدی، حالا با تخفیف، با قسطی، با هر چی میخرید، قبل از اینکه بخرید یک دقیقه وایسید و فکر کنید که این $3,000 چند ساعت کار شماست.
اگر ماهی 5000 دلار حقوق میگیرید، حالا من دیگه خود متوسط، اگه ماهی 3000 دلار حقوق میگیرید، یه لحظه کامپر کنید آیا واقعا این تلویزیون ارزش یک ماه تلاش شما، صبح رفتن، شب رفتن، شب اومدن، صبح اومدن، زحمتی که میکشید، در هر شغلی هستید، پزشک هستید، پرستار هستید، وکیل هستید، چه میدونم مهندس هستید، ساخت و ساز میکنید، آیا ارزش اینو داره؟ آیا ارزش اینو دارید که این کالایی رو که دارید میخرید یک ماه زندگیتون رو براش بریزید؟ جوون، تینیجر، آیا ارزش اینو داره من یک ماه پول تیجیبیمون بدم برای یک گیم، برای یک گوشی؟ اینجور تأملات قبل از هر خریدی ما رو به سمت خرید منطقی سوق میده، ما رو به سمت خریدی خریدهایی که بر اساس تصمیم‌های تکانشیه میبره به سمت خریدهایی بر اساس تصمیمات عقلایی، که اینکه آره واقعا میارزه برای شادی خانوادم، برای نیازم، نیاز دارم، آقا من به این نیاز دارم، اوکی، حالا تصمیمت عقلاییه. ولی بسیاری از خریدهای ما، الان برید در کمد رو باز کنید و در استوریج رو باز بکنید، بسیاری از خریدهای ما به خاطر تصمیمات غیر عقلایی و تکانشیه و خودتون میبینید که او من چرا اینا خریدم، وقتی میتونستم اصلا نخرم، حالا یا گزینه بهترش رو بخرم. مطلب دیگه‌ای که حالا امروز در اروپا خیلی مطرحه، حتی در بین طبقات غنی، اسمشو میذاریم، اسمشو گذاشتن Want Volunteer Simplicity، ساده زیستی داوطلبانه. خیلی از مدیران بزرگ شرکت ها، خیلی از آدم های متمول امروز در دنیای غرب یا در اروپا به صورت داوطلبانه بعد از معمولا بعد از بازنشستگی رو میارن به زندگی های ساده. من یادم میاد یک مدیر فروشی بود برای یک شرکت بسیار کمپانی بزرگ استیل، فولاد سازی، در آلمان بودیم باهاش. آرزوش بود، میگفت من انشالله بعد بازنشستگی میخوام برم در کانادا، در یکی از سرزمین‌های شمالی، شدم یالا هالیفکس رو کجا میگفت، فارم بگیرم، در فارم زندگی بکنم. خیلی جالبه، یه نمونه بود، یه مثال بود، ولی میخوام بگم امروز موج گسترده‌ای هست و من این کانسپت رو از یه مقاله از خانم آمیتو آتسیونی به آریت گرفتم که اصلا این رو داره میگه به صورت یک روند زندگی میتوانیم امروز تبلیغ بکنیم که چرا ساده زیستی را خود داوطلبانه از خود شروع نکنیم، چرا شروع نکنیم آروم آروم برگردیم به اون طبیعت خودمون، آروم آروم به اون مناسبات ساده، آنچه که امروز ما نوستالژیشو همه ما چه در ایران چه در کانادا داریم. یکی از اون همین ساده زیستی داوطلبانه است و نهایتاً این که بتوانیم ارزش آنچه داریم رو همیشه درک بکنیم، همیشه فکر کنیم آنچه که داریم بهترین چیز است که ما میتوانیم داشته باشیم. آقای مهندس صدقی، دوستان عزیز، مهندس فردین عزیز، خیلی ممنون وقت دادید، من خیلی وقت بود دوست داشتم این مسائل رو بگم، نمیدونم شاید در بعضی مواقع افراطی بوده، نمیدونم شاید در بعضی مواقع خیلی تند رفته بودم، ولی واقعا نکاتیه که خیلی از مشکلات گره از خیلی از مشکلات ما باز میکنه، در مشکلات ما ایرانیان، چه در خارج کشور چه در داخل کشور، مسائلی که من عرض کردم امروز در داخل کشور هم گریبان ایرانیان رو گرفته و باهاش دارن دست پنجه نرم میکنن، غرق شدن در زندگی مصرفی و جامعه مصرفی. خیلی ممنون، بسیار خوب بود، بسیار خوب بود، استفاده کردم. قربون شما برم، مرسی های مهندس عزیز، قربون شما. من تا قبل اگر حالا سوالی هست، مطلبی هست، من میتونم بستش بدم، میتونم باز کنم، معجله ندارم، حتما دوستان اگه میخوان بحثی بکنن حتما در خدمتتون هستم. قبل از این که آقای فرزین شروع کنن سوالات رو، من خیر مقدم بگم از دوستانی که در این فاصله تشریف آوردن به جمع ما پیوستن، حالا سوالاتشون رو مطرح میکنن، بعد من تک تک اسامیشون رو عنوان میکنم. جناب آقای فرزین، خواهش میکنم شما سوالات رو بگیرید، میکروفونتون بسته است. بحث بسیار جالبی بود آقای دکتر، خیلی استفاده کردیم، ایشالله فرصت هایی باشه که زوایای دیگه این موضوع بیشتر شکافته بشه. دوستان اگر با توجه به مباحثی که مطرح شد سوالی براشون مطرح شده، بفرمایید که آقای دکتر آماده هستند برای پاسخگویی. ظاهرا
همه دوستان اقدام شدن دیگه سوال جدیدی مطرح نبوده. بفرمایید آقای. بله، مرسی آقای دکتر آبدی. در مبحث مصرفگرایی، ایندکس های مصرفگرایی چیه که مثلا بر اساس چه ایندکسی ما در یه جامعه میتونیم بگیم جامعه مصرفگراست یا نه، و اینکه آیا یه مطالعه‌ای شده که نشون بده در جامعه شهرنشین ایران، شهرهای بزرگ ایران، یا در جامعه روستایی مقایسه بین این دو جامعه شده که ببینیم آیا مصرفگرایی اونجا هم به ایندکس های جهانی نزدیکه، یا در مقایسه با کشورهایی که هم سطح ایران هستن آیا ما بیشتر از اون کشورها مصرفگرا هستیم، و بعد آیا مطالعه شده بین مهاجران ایرانی به ویژه به کانادا که آیا این مهاجران نسبت به سایر مهاجران مثلا فیلیپینی ها یا مثلا کره‌ای ها یا چینی ها، اینها جامعه ایرانی مصرف گرایی بیشتری دارن بر اساس اون ایندکس ها یا نه، چیزایی که میگیم بر اساس مثال ها و مشاهدات شخصی خودم. خیلی ممنون. من بخش نخست سوال شما رو بخوام پاسخ بدم در کمال خضوع و خشوع، منو ببخشید. من چند ماه پیش کتابم در اومد به نام پرو ریچز، فقیران ثروتمند، و آماده است در بازار در آمازون و در کتاب فروشی های آنلاین قابل دسترسیه. من نمیگم بخرید چون خیلی گرونه، متاسفانه گرون خیلی شد، 69 یورو هر جلدش، الانم دارن تخفیف میدن. ولی من در اسرع وقت خلاصه اون کتاب رو در اختیار کنگره قرار میدم، چون که بخش نخست سوال شما رو پاسخ میده، چون در اون کتاب در قسمت دومش من پرداختم به مصرفگرایی در جامعه روستایی ایران و جامعه شهری ایران و با منحنی های لورنس اومدم نابرابری رو در جوامع روستایی و شهری مقایسه کردم. آمارهای مختلفی داره، نمودارهای مختلفی داره از مصرفهای از مصارف مختلف. منبع آماری من سالنامه آماری ایران بود در 10 سال دهه 90 و اونجا کاملا پاسخ داده شده. فقط خلاصش میتونم بگم که نابرابری در شهرها بیشتر از روستاها بود، مصرفگرایی در شهرها بیشتر از روستاها بود، اما الگوهای مصرف در روستا کمی متفاوت تر از شهر بود و در اونجا به خوبی توضیح شده. قسمت دوم فرمایش شما تحقیقاتی شده در زمینه مهاجرین مختلف، ولی من اسپسیفیک الان نمیتونم مقاله رو اشاره بکنم، اما به طور کل الان کسی که ببینید خیلی جالبه این بحث، خوب شد فهمیدید، این بحث بحثیه که چون بر خلاف روند جاری جامعه جهانی است و یه جورایی برخلاف رودخانه شنا کردنه، اساتید و اندیشمندان این بحث خیلی تو بوق و کرنا داده نمیشن. خانم جولیا دوشکور از دانشگاه بوستون، خانمیه که سالها استادیش رو مطالعاتش رو دیوت کرده در خصوص مصرفگرایی. کتاب های بسیار جالبی داره، American Consumerism، American Consumer Society، اینا همه کتاب های خانم جولیا دوشکوره که در دانشگاه بوستون منتشر کرده، اساتید برجسته اونجاست. آقای زیگموند باومن که الان یک فکر میکنم دیگه خیلی سنشون زیاد هستن، تدریس هم نمی کنن، ولی کتاب های بسیار جالبی دارن، از جمله کتاب کانسیومریسمشون، کتاب البته در دست من دست ترجمه است، حالا تمام بشه ان شاء الله ترجمه‌ش هم هست. آقای میلز هستش، استیو میلز، آقای پیتی آکک هستش، اینا کتابای خیلی جالب و اندیشه های بسیار زیبایی دارن در خصوص مصرفگرایی. اگر بخونیم از لابلای اونها میتوانیم این موضوع رو متوجه بشیم که در کدام جوامع مصرفگرایی بیشتر و ایندکس ها چه. من فقط خیلی کوتاه بگم یکی از ایندکس های مصرفگرایی طبق ایندکس های جهانی پسنداز منفیه. ما یه بحثی رو در اقتصاد داریم به نام پسنداز منفی. پسنداز منفی من خیلی کوتاه توضیح بدم در اقتصاد خرد، اینه که وقتی خانواده ها مخارجشون به قول ایرانی ها بودجهشون دخل و خرجشون جور در نمیاد، شروع میکنن به صرف منابع. این صرف منابع میتونه تبدیل کالاها به پول باشه، میتونه تندر دادن به بدهی باشه، و میتونه تغییر سبک زندگی و کمتر کردن میزان مصرف باشه. که
رو آوردن به بدهی رو در اقتصاد خود ما اصطلاحا میگیم پسنداز منفی، یعنی در اینجا خیلی معنا پیدا میکنه، کردیتمون چی میگن زیاد میشه، او کردیتمون میزنه بالا و پسنداز منفی. ایندکسش اینه که امروز در ونکوور، امروز در بی سی اگر یک مطالعه یا شرکت های کردیت بکنید، متاسفانه من نمیخوام رقم بگم برای اینکه دارم اینو حدس میزنم، اصلا روش علمی نیست، فقط حدس میزنم، ولی فکر میکنم بیش از 70-80% جامعه کانادایی و غیر کانادایی، عرض میکنم که طبق حدس من اینه که بیش از 70-80% جامعه ما، چه کانادایی و غیر کانادایی، امروز بدهی‌های سنگین رو کردیتاشون دارن، بدهی‌های بالای 20,000 دلار. این ایندکس مصرفگراییه، ایندکسیه که مصرف اقلایی نبوده که این بدهی ها بالا آمده، وگرنه نباید به این شکل باشه. و پترن ها و اشکال مختلف سبک زندگی که بعضی مواقع همونجور که مثال دادم خنددار میشه، که طرف مثلا پول اتومبیلش از پول محل زیستش گرونتر میشه، طرف پول مثلا گوشیش چه میدونم تمام مثلا خرج روزانش بیشتر، خرج سالیانش بیشتره. اینها ایندکس های مصرف گرایی. مرسی از توضیحی که دادید. کتابتونم ما حتما میخریم در آمازون، 68 یورو، که هیچی، اگه 680 یورو هم باشه ارزش خوندن. من خواستم حالا خلاصش هم که به صورت مجانی میدید، دست شما درد نکنید، ولی من همیشه تو بحثایی که میشه راجب مصرف گرایی اینو میشنوم، یا راجب پیرو مد بودن، که یه جوری میشه که من به عنوان ایرانی یه حالت شرمی میکنم که ملت ما و هممیهنان ما در حقیقت بیشتر پیرو مد هستن و بیشتر مصرف گرا هستن. پس در حقیقت بر اساس مطالبی که فرمودید، ما اویدنسی نداریم که ایرانیان مصرف گراتر از سایر مهاجرین هستن تو کانادا. تو ایران هم که آمار آنچنان دقیقی نداریم که مثلا مقایسه کنیم ایران رو با افغانستان، عراق یا عربستان. درسته؟ فهمیدنی من از بیان شما همینه؟ اجازه بدید من عرض بکنم. یکی از شاخصهایی که میتونه اشاره کنه به اینکه مصرف گرایی در یک کشوری بیشتر یا نه، اصولاً برمیگرده به موضوع عدالت اجتماعی و عدالت اقتصادی یا توزیع برابر درآمدها و منابع. و اون موضوع، حالا میگم تو اون کتاب هست، من نمودارهاشو میارم، منحنی لورنس و ضریب جینی که نشان دهنده نابرابری در جهانه، معمولا نشون میده که در یک کشوری مصرف گرایی بیشتر یا نه، چون مصرف گرایی یکی از تبعات مستقیمش نابرابری شدیده. ما امروز در دنیا، من یادم 10 سال، البته من صحبتم مال 10 سال پیشه، 10 سال پیش ضریب جینی ایران یه چیزی نزدیک به بالاتر از نرمال جهانی بود، که بدترین کشور برزیل بود، چون این رقم 6 دهمه، ضریب جینی 6 دهم باید باشه، بالاتر از 6 دهم نشون میده که خیلی نابرابری بیشتری، کمتر از اون به سمت برابری پیش میره. یادمه مثلا برزیل بود 1.2 دهم، ایران بود مثلا 7.5 یا 8 دهم و مثلا کشورهایی مثل نروژ بود زیر 4 دهم و 3 دهم. این چیزیست که میتونه نشان بده که مصرفگری در کشوری بالاست یا نه. ضریب جینی که استخراج میشه از منحنی لورنس در مورد نابرابری، که تنها ابزار نشانگر نابرابری در جهان و کشور. من خوشحالم از این بحثی که ادامه داره. آقای زهبیون هم دستشون رو بلند کردن، سوال دارم. چقدر وقت داریم در اون رو تنظیم بکنیم؟ من تا ساعت 9 رو فیکس کردم، فقط آره خسته نکنن دوستان رو. آقای مهندس زهبیون هم دستشون رو بلند کردن، اگر سوالیشون هم شما بپرسیم. بله لطفاً بفرمایید. سلام عرض میکنم خدمت دوستان و عذر میخوام از اینکه دیر من پیوستم. البته فکر میکنم اکثر سخنرانی جناب دکتر رو شنیدم و خب مباحث جالبی هست. من سوالی از محتوای صحبت
جناب دکتر ندارم، ولی سوالم در واقع از صراحت است و دوستان که طرح این موضوع در چه ارتباطی مطرح است؟ آیا سرا نقشی رو برای خودش قائله برای اصلاح و برای رسیدگی به این آسیب های اجتماعی یا آسیب های مهاجرین یا خیر؟ میخوام ببینم که در واقع چه نقشی رو در آینده احیانا میخواد ایفا بکنه سرا در این رابطه که این موضوع در واقع مطرح شده. خیلی متشکر. آقای مهندس صدقی بفرمایید، شما بفرمایید. بله، من خیر مقدم عرض میکنم خدمت جناب آقای مهندس صحابیون و آقای دکتر سعید که سوال کردن و دیگه خورده بله ما رو روشن کردن با این سوالاتشون. ببینید، ما وظیفمون این هست که دوستانی که دارای ایده هایی هستن که به همگرایی و کمک میکنه جامعه ایرانی اون نقش خودش رو بتونه اینجا ایفا بکنه، دعوت میکنیم و صحبت ها رو ضبط میکنیم و بعد این صحبت ها رو به صورت در واقع ویدیویی در وبسایتمون و توضیح میکنیم بین جامعه ایرانی. ما اینکه بخوایم اثری آنچنانی که ممکنه سازمان های دیگه داشته باشن نداریم. ما فقط یک تلاش میکنیم که افرادی رو که صاحب ایده و نظر در واقع انسان های ارزشمندی هستن اینها رو پیدا کنیم، بیاریم توی اینجا مطالب گفته بشه و بعد در اختیار دوستان قرار بدیم. طبعا از این اطلاعات میتونن نشریات هم اگر لازم بود استفاده کنن و در اختیار ایرانیان مهاجر قرار بدن. بله، ضمن که آقای دکتر عابدی خودشون در واقع رئیس کمیته اجتماعی ما هم هستن، یعنی خودشون در جلسات متعددی که دارن این ایده ها رو در مجموعه خودشون ترویج میکنن، کار کارشناسی انجام میدن و بعد اگر بخوان به هر حال این رو به صورت کارگاهی اداره بکنن دیگه تصمیمی است که خود کمیته اجتماعیمون میگیرن. بله، متشکرم. دوستان اگر سوالی باقی مونده باشه بفرمایید. من بعد از سوال جناب زهبیون میخوام به فرمایش آقای صدقی یه مطلبی اضافه کنم. جناب زهبیون عزیز، اینی که شما فرمودید من متوجه میشم از چه بابتی اینو میفرمایید. فکر میکنم اگر درست فهمیده باشم دنبال راهکار عملی، دنبال آنچه که از سخن فراتر بره و به عمل تبدیل بشه هستید و این کاملا درسته. برای همینم اگه یادتون باشه در اواخر عرایزم عرض کردم که چند تا هم نکته بگیم که چه تجربه نتیجه گرفتیم، فقط تحلیل نکنیم، فقط به قول معروف به حرف زدن بسنده نکنیم. من فکر میکنم پیام آقای صدقی یا فرمایش آقای صدقی را اگه بخوام یه خود بستش بدم صحیح میفرمایم. آسیب های خانواده های ایرانی که مهاجرت میکنن یا اصولا آسیب های حتی خانواده های در ایران هستن و فقط مهاجرت میکنن، ولی ما اینجا چون قصد به خانواده مهاجره اونها رو هدف قرار میدیم، این آسیب ها وقتی بررسی بشه با نظر شما دوستان ما میتونیم کارگاه هایی رو بذاریم برای خانواده ها، ما میتونیم بیایم به عمل تبدیلش کنیم، ما بیایم یه سری رویه ها رو بذاریم، ما بیایم یه سری به قول معروف راهکارهای عملی رو بذاریم، ما بیایم یه موقع یه چیزایی رو روشنگری بکنیم. میدونید این دیگه آروم آروم تبدیل عملی میشه. ما وقتی بحث تمام منسازی رو میذاریم، مثلا الان سرای ایران دنبال اینه که آقا مدارک تایید بشه برای مثلا متخصصین اینجا بتونن شغلشون رو دست بیارن. خب مرسی، این خیلی کار خوبیه، ولی در کنارش میتونیم به تصحیح دیدگاه‌ها بپردازیم، میتونیم آروم آروم روی کالچر قضیه کار بکنیم. کار فرهنگی کردن الزاماً نیست مثلا بریم آستینمون رو بالا بزنیم یه کار عملی بکنیم. همین کلاس‌ها، همین گفتگوها، همین روشنگری‌ها بدون حب و بغض، بدون حاشیه رفتن‌ها، متأسفانه این بحث‌هایی که در کنگره و سرا میشه و موجب بتالت و واگرایی، اگه بیایم دوباره به همگرایی بچسبیم و بیایم اینقدر مسائل رو دنبال بکنیم، خودش تبدیل به یه راهکار عملی میشه. جناب ذهبیون نمی‌دونم حالا تا چه حد درست گفتم یا نه. خیلی ممنون. من برای اینکه مشارکت کنم در صحبت های جناب دکتر عابدی، من خوشبختانه دو تا از همکارای من که یه وقتی پتروشیمی می ساختم اینجا تو جمع ما الان امشب هستن، آیا تمزاده و آقای اقبالی، نمیدونم
هستن یا نه. آره دستشون بلند. ببینید ما اون زمان یه پیمانکاری داشتیم به نام شرکت شینووا. این شرکت این پیمانکار یکی از واحدهای پتروشیمی ما رو میساخت. به اتفاق خدمت شما شد دو تا دیگه از شرکت‌های کره‌ای که یکیش دیلیم بود. دیلیم بود و خدمت شما شد شینووا بود. یا آقای کیم داشتن، ایشون مدیر عامل این شرکت بود. یک بار اومده بود، ما یه خود با تأخیرم به جلسه رسیدیم. آدم بسیار بزرگ و محترمی است، ولی خب بالاخره پیمونکار ما بود. میدونه تو ایران یه فرهنگی هست متاسفانه، مثلا هر کی دیرتر بره خیلی مثلا جز مقامات هست. بران ما خیلی عذرخواهی کردیم از ایشون که بابت این تأخیر، نمیدونم همون بهانه‌ای که ایرانی‌ها معمولا میارن، ترافیک بود چی بود اینا. بعد ایشون برگشت گفت نه، من برای کشورم، اگر این همین آبدارچی شما هم که چایی میاره لازم باشه، برای ایشون هم یک ساعت میشینم اینجا. من گفتم این عجب حرفی زد، ما این همه با این شرایط و این حرفا. بعد ایشون یک کتابی نوشته بود به نام سنگ فرش خیابانها از طلاست. اگر این کتاب جایی پیدا کردید حتما. خیلی معروفه این کتاب. ایشون بله، ایشون که این حرف رو ما زد و این کتابشو به من داد. این کتاب به ما داد و من این کتاب یه چیزی فهمیدم. دیدم این آقایی که با این همه خضوع و خشوع نشست و این حرف رو زد، ایشون 24 میلیارد دلار در اون سال کمک کرده به دانشگاه‌های کره جنوبی. خب بعد تو این کتاب، حالا بخونید انشاءالله خوبه، اشاره میکنه، میگه من سال گذشته تولدم رو خونه نبودم و توی هواپیما، تولد خانمم رو خونه نبودم، تو هواپیما نوشتم براش که من الان دارم از اینجا برای چیز میگم، تبریک میگم. بعد خانمم در جواب من تو فرودگاه که رسیدم دیدم نوشت که الان 10 سال توی یک خونه 84 متری داریم زندگی میکنیم، تو سال گذشته قول دادی امسال رو خونه رو به 100 متر مربع میرسونیم. ببینید یک آدمی که 24 میلیارد به چیز کرده، کمک به کشورش کرده، یک همچین زندگی ساده ای در واقع داره. و اون روز البته به این وضعیت خراب نبود وضعیت مثلا ایران که همه دنبال تشریفات و جای بزرگ و خونه و فلان اینا، ولی بعضی از ماها تو همینجا هم که اومدیم این فرهنگ رو با خودمون آوردیم. من تصور میکنم که این مباحث و این بحث ها در واقع یه تجدید نظری میشه ما در روش هامون، افکارمون و این در واقع شرط زندگیمون بپردازیم. از این نظر بسیار من لذت بردم از فرمایشات شما. امیدوار هستیم که بتونیم این رو به نحو پرکتیکال تو جامعه ایرانی یه جوری با برگزاری کارگاه هایی به هر حال عملی کنیم. ببخشید. متشکرم. آیا دوستان مطلبی دارن بفرمایید؟ آیا دوستان خاتون آبادی شما مطلبی داشتید؟ نه، من خواستم تشکر بکنم، واقعا استفاده کردم. آفرین، خیلی خوب بود. خیلی متشکرم. من جناب فرید، آقای نوری فردم یه مطلبی رو نوشته بودن در تکست، من گذرات الان اومد دیدم، خیلی ممنونم از ایشون. فهمیده بودن که میتوانیم شروع بکنیم از بحث اصلاح الگوی مصرف ایرانیان، مثلا بحث اصلاح الگوی تغذیه‌ای. من بسیار استقبال میکنم بحث الگوی تغذیه بخشی از طرح توانمندسازی خانواده ها بود که طراحی شده بود در سالهای در دهه گذشته و من مسئله بسیار جالبی در این خصوص دارم. بعدها اگه بشه در اختیار کنگره قرار میدارم که چگونه ما با مصرف هیدروکربن باعث هزینه های تحمیل شده به خانواده میشیم و از جانب دیگری به صورت غیر مستقیم موجب بالا رفتن هزینه های پزشکی میشیم، چه لحاظ زیبایی چه لحاظ سلامتی، و چگونه این چرخه باطل استفاده هیدروکربن و فست فود
آسیب میزنه به اقتصاد خانواده و به سلامتی ما از دو جهت متفاوت. یه چرخه ای داره، یک چی میگن نمودار فرایندی داره، من فرایندشو دارم اتفاقا بعدا خواستید میذارم که چگونه ما چربی میخوریم، بعد میریم پول میدیم چربیا رو دراریم، بعد این باعث انسداد عروقمون میشه، بعد میریم عمل قلب میکنیم پول میدیم برای عمل قلب، هزینه میکنه دولت براش هزینه میشه، ما برون هزینه میشه. چیزی که امروز در آمریکای شمالی داره رخ میده، نصف قبل از کووید نصف بیمارستان های ما پر بود از کسانی که از سیگار یا از چربی اضافه میرفتن بیمارستان ها. مالیات ماست دیگه، اینا مالیات ماست، اینا هزینه های ماست، می اومدم به خاطر این سبک زندگی نادرست، سبک تغذیه نادرست، اینو تحمیل میکردم به سرانه درآمدی ما. دوستان موافقید یک عکسی با آقای دکتر عابدی از بابت خاطرات امشب بگیریم؟ اگر موافقید لطفاً تصویر بدید تا بتونیم بگیریم. یک دو سه. خیلی ممنون، متشکر، براتون میفرستم عکسو. عکس یادگاری هم گرفتیم دیگه. بله عکس یادگاری هم گرفتیم. بله خب بالاخره به هر حال ممنونم. آقای دکتر عابدی ملازمی فرمید که از محل کارشون دارن تشریف میارن به خاطر اینکه با تاخیر به جلسه نرسن، ماشین رو کنار زدن اینجا توی، حالا نمیدونم جریمشون کردن توی پارکینگ. نه تو پارکینگ محبت کردن این جلسه امشب رو حضور پیدا کردن، ازشون صمیمانه قدردانی میکنیم و تک تک شما عزیزان که هر کدومتون به هر حال عضو مؤثر و پایه‌گذار این مجموعه هستید تشکر میکنم. اگر فرمایشی هست از جمع دوستان متشکریم. ایشالله تو بحثای سرای ایران بیشتر مشارکت بکنید، این بحثا الگوهای اجتماعی ما رو شکل خواهد داد. خیلی متشکرم از همه، و از آقای صدقی متشکرم، همطور از آقای دکتر عابدی که بها زحمت کشیدن در این شرایط. بسیار ممنونم. بها با مطالبشون مستفید کردم. بسیار ممنونم. اگه مطلبی نباشه من اعلام میکنم که دیگه ببندیم. خداحافظ. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خدا حافظ شما. شب شما بخیر همه جا. مرحمت شما زیاد. خداحافظ.